سلام افغانستان، سلام مردم قهرمان افغانستان. آرزو میکنم جور صحت سلامت باشین. یک سلام ویژه خدمت عزیزایی که در دیار غربت و دور از وطن ما را مشاهده میکنن. آرزو میکنم لباس عافیت بر تن داشته باشین. خوش آمدین به برنامه رو در رو. امشب هم دو فامیل اشتراک کردن تا 500 هزار افغانی را برنده شوند. معرفی میشیم با خانواده پوپلزای. تشویق کنیم. منیر جان رهبری میکنه خانواده را. سلام، وقتت بخیر، خوش آمدید. و علیکم سلام. بسم الله الرحمن الرحیم. سلامونه اونی که هیلی ورند کوم تاسو ته مقابل ممنونم. تیم ته ټول دوستان چې دلته حاضر دي او د ټولو تلویزیون ټول لیدونکو ته منیر احمد پوپلزای ما د کمپیوټر ساينس دریم کال محصل، ساحل جان او راشد هاشمی د خاله زمان د دولسم صنف څخه فارغ. مننه. تشکر کنیم پوپلزای و طرف خانواده سروری میریم. خلیل جان رهبری میکنه. سلام، وقتت بخیر خلیل جان، خوش آمدید. سلام، عرض ادب خدمت بینندگان رادیو تلویزیون وزین طلوع، تیم مقابل، تماشاگران محترم، گرداننده موفق تلویزیون رو در رو قاسم جان تابان، خلیل الله سروری هستم، سر تیم خانواده فامیل سروری، یکی از اشتراک‌کنندگان برنامه رو در رو. در خدمتتان هستیم. نام خدا. خلیل جان فراد جان معرفی بکنید. فراد جان برادرزاده ما است، فارغ التحصیل صنف 12 لیسه عالی غلام حیدرخان. نام خدا. امید جان هم پسر ما است، متعلم صنف 12 لیسه عالی غلام حیدرخان. تشکر کنین خانواده سروری را. امید جان نیای ساختگی چی اصلی است؟ نه اصلی است. خب امید یک بغل است دیگه. تو یگان کس نام خدا لاش ماست، فقط گاو لیسیده باشه. نه. نام خدا. سوال اول شروع میکنیم با منیر جان و خلیل جان، دو تا سرتیم، یک تشویق جانانه. سوال را که شما میپرسم از این صد نفر سروی تانسته هفت جواب را دست بیاره. آماده هستین؟ معمولا در ساخت یک خانه از چوب برای چی چیزا؟ یک کامل نشد. دو ببخشید. نشد. چانس میره به طرف شما. معمولا در ساخت یک خانه از چوب برای چی چیزا استفاده می شود؟ چت. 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 چت خانه. طرف خانواده ببینین. میرین یا واگذار میکنین؟ رفتن. شما با جایتان داشتیم برای. معمولا در ساخت یک خانه از چوب برای چی چیزا استفاده میشه سایر؟ دروازه. دروازه. بله، بلندترین امتیاز. معمولا در یک ساخت خانه از چوب برای چی چیز استفاده میشه؟ الماری. الماری. ببینیم که هست. الماری. معمولا در ساخت یک خانه از چوب برای چی چیز استفاده میشه؟ چوکی. چوکی. معمولا در ساخت یک خانه از چوب برای چی چیز استفاده میشه؟ کلکین. کلکین. بله، کلکین. معمولا در ساخت یک خانه از چوب برای چی چیز استفاده میشه؟ پایزاره. برای دیوال کنید. خب، پایزاره. گفتم پایزاره. پایزاره. پایزاره شده که ندیدیم. پایزاره. معمولا در ساخت یک خانه از چوب برای چی چیز استفاده میشه؟ یک. دو، سه، چهار، پنج. معمولا در ساخت یک خانه از چوب، شما مشوره داشته باشین خانواده سروری، معمولا در ساخت یک خانه از چوب برای چی چیز استفاده میشه سوال؟ دیوار. دیوار تخته که میگیره. خب، دیوار. دیوار چوبی شاید هم باشه. خانه چوبی. دیوار. نخر میرم طرف خانواده سروری. معمولا در ساخت یک خانه از چوب برای چی چیز استفاده میشه؟ امید. میز. فرهاد. شما میز. میز. خیو چا او خانه چوکی جور کردی، خانه میز. گفتم بیا این اردوی ما یک نجاری جور میکنیم. باد آباد. خانه نجاری میز. نخیر، امتیاز آمد به طرف خانواده پوپلزای و جوابایی که باقی مانده با هم یک جا میخوانیم. کف خانه شماره سه؟ کتاره. در خوب چیز فکرت میشه. خیلی چیزهای دیگه هم هست.
میریم به طرف سوال دوم و نفرهای دوم خوب تشویق کنین. ساحل جان و فرهاد جان، سوال را که شما میپرسن از باید بردن فرکرده تا نسه افت جواب دست بیارم. کلمه یا جمله را نام ببرید که مادرها در هنگام قهر شدن به اولاد خود میگویند. بیادب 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 نکو کاره. بیادب طرف خانواده نگاه کنین، میرین یا واگذار میکنین؟ واگذارشون واگذار کردن. بفرمایید کلمه یا جمله به نام بگیرید که مادرها در هنگام قهر شدن به اولاد خود میگویند. گم شو. چی؟ گم شو. مرا میگی؟ آخ نه خودتان. برو گم شو. بخیر. کلمه یا جمله به نام بگیرید که مادرها در هنگام قهر شدن به اولاد خود میگویند. خلیل. یک دو سه. بی تربیه. بی تربیه. شما مشوره داشته باشین. کلمه یا جمله ای را نام بگیرید که مادرها هنگام قهر شدن به اولاد خود میگوید. فرهاد. یک دو سه چهار پنج. رفتیم طرف خانواده پوپلزای. کلمه یا جمله ای را نام بگیرید که مادرها در هنگام قهر شدن به اولاد خود میگوید. راشد. احمق. کی را گفتی؟ بچه های خدا. خواه ساحل شکر میکنم. موافق هستم احمق. خواه منیر. بیشرف. بیشرف. اگر دو دقیقه دیگه هم تال میخورد چیزی که دو بود مرا گفته بودیم. نه خدا نه. ببینیم که هست. نخر. بازم امتیازه آمد به طرف خانواده سروری. جوابایی که باقی مانده با هم یک جا میخوانیم. شماره هفت بلا بزنید. شماره شش کمک کنیم مرا. خاک دست سرت. شماره پنج خدا بزنید. شماره چار رنگ دگور. شماره سه جوان مرگ یا جون مرگ. شماره دو آدم شو. استقبال کنین خانواده سروری را. تانوس خانواده سروری برنده است. ببینین که مرحله نهایی کیها میتونن 500,000 افغانی را برنده شد. وقفه داریم، زود برمیگردیم. بسیار خوب. بازم خوش آمدین به ادامه رو در رو. شما مگه میخواین قوی باشین، با انرژی باشین و قوی ترین و مزادارترین انرژی را امتحان بکنین، اکس بول انرژی استفاده بکنین. اکس بول انرژی هم مزه داره و هم جایزه داره و هم قیمتش ارزان است و به تمام دوکاکین بسیار ساده میتونین که به دست بیارین. با افتخار اکس بول شما میتونین استفاده بکنین. بسیار مزه داره دیگه، واقع قیمت نیست. سیر و پگک هست دیگه. نه سیروپ هم خیلی پیسه است. نه میرسیم به سوال سوم. من نفرهای سوم راشد جان همراه امید جان تشویق کنین. اکسپول فلا میکنین یک اون دفعه؟ بله. خب بشک هم میگم چرا قوی هستی. سوال که شما میپرسم خدا خود تشویق میکنه. سوال که شما میپرسم از بین 100 نفر سروی تانسته 5 جواب به دست بیارن. مواد خوراکی را نام ببرید که در آشپزخانه گذاشته می شود. میده که آفرین. نام خدا؟ کچالو. کچالو. پیاز کچالو. یک دقیقه چانس مانده باشیش. کچه ها؟ تا خوش هستی ها؟ چانس مانده نوست. بلندترین امتیاز باقی است. مواد خوراکی را نام ببرید که در آشپزخانه گذاشته می شود. برنج. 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 طرف خانواده نگاه بکنن. رفتن واگذار نکردن. مواد خوراکی را نام برید که در آشپزخانه گذاشته می شود. رو. چی؟ روغن. روغن؟ روغن. بله روغن. مواد خوراکی را نام برید که در آشپزخانه گذاشته می شود. فرهاد. حبوبات، لوبیا، نخود. حبوبات، لوبیا، نخود. کدامش زیاد دوست داری؟ لوبیا. لوبیا؟ لوبیا. قوی است لوبیا. خوب و باد. مواد خوراکی را نام برید که در آشپزخانه گذاشته می شود. امید. گوشت. گوشت؟ بله. خدا خدا آدم قچشم گوشت نکنه. قصابی جور کرده چی مالا؟ خدا نکنه. شوخی میکنم. گوشت.
بخر، مواد خوراکی را نام ببرید که در آشپزخانه گذاشته می شود. خلیل آرد. مواد خوراکی آرد. آرد، بلندترین امتیاز. بازم امتیاز آمد با طرف خانواده سروری. کدام جوابی باقی نمانده ببینیم که امتیازاشتان چقدر شده؟ 221. تشویق کنیم. آمدیم با سر سوال سرنوشت ساز، ببینیم کدام خانواده میتونه به مرحله نهایی را پیدا کنه. دو تا سرتیم خوب تشویق کنین که با 500 هزار افغانی نزدیک میشن. سوال که شما میپرسم، اول خوب دقیق گوش کنین. از بین 100 نفر سروی تانسته 3 جواب به دست بیاره. یک شکل جراب را نام ببرید. سیاه. منیر. منیر شماست. شکل. سیاه. دو. سیاه. یک شکل جراب نام بگیرید. یک شکل جراب. نیم ساق. نیم ساق. نیم ساق. بله، نیم ساق. طرف خانواده نگاه کنید. میرین یا واگذار میکنید؟ بیم. رفتن. یک شکل جراب نام بگی فرهاد. یک، دو، ساق بلند. ساق بلند؟ ساق بلند. ساق دار یا ساق بلند. یک شکل جراب نام بگی. امید. کوشک. کوشک یا کفشک؟ کدوب کفشک، کوشک میشه. خب، من گفتم البته میگی یک کوشک نزنی. کفشک. بله کفشک. بله به مرحله آخر برنامه و خانواده سروری تشریف کنید. تبریکتان باشه. جا داره تشکری کنم از شرکت تجارتی خالد لمر که دو تا موبایل قشنگ و زیربار امشب به خانواده سروری تحفه روان کردن و شرکت خالد لمر وارد کننده موبایل های هوشمند در افغانستان است و شما میتونید که موبایل های مدل جدید پرایم همین لحظه از داخل شهر و ولایت با نازل ترین قیمت به دست بیارین. پرایم سازگار با اقتصاد شما. تبریکتان باشه. تشکر سپاس. باور نمیکردم که زنده باشی. ما باور نمیکردم که جراب اینا رو برنده بسازند. واقعا مرد اول سوال کامل نشد. خیر است، خیر، بازم برنده شدین. موفق باشین. 10000 افغانی هم از طرف برنامه خدمت شما تقدیم است. زنده باشین. شما مشوره کنین که کدام شما بخیر و مرحله نهایی بازی میکنین. به جزیتا یک مشوره کنین. تشکر میکنم از خانواده پوپلزای که امشب اشتراک کردن. منیر جان، سایل جان و راشد جان، چطور بود؟ کیف کردین؟ خوب بود. پیام اگه داشته باشین منیر جان. برد و باخت مهم نیست. چند لحظه شادی و یک دنیا میارزه و سپاسگزار چیزایی باشیم که خدا برای ما عطا کرده. فعلا هر چی ناشکری کرده بریم بدتر شده میره. کوشش کنیم شکر بکشیم، ان شاء الله خوب میشه. یک سال دیگه شکر بیشتر از 70 سال عبادت است. بالکل. سوال شما کدام پیام داشته باشین؟ پیام خاصی نیست، فقط تعصب نکنیم، قوم پرستی نکنیم، دست به دست بدیم، کشور رو آباد کنیم. نام خدا. راشد جان، پیام خاص ندارم ولی یک گفتنی دارم که همیشه خودت برای در مشکلات زندگی با خودت کافی هستی، هیچ وقت خودت محتاج کسی دیگه نکو. نام خدا. همین که آمدین بسیار زیاد تشکر. یک شب با هم خاطره ساختیم، یک لبخند به تمام مردم رنج دیده خود تقدیم کردیم و شکر که جور و صحت و سلامت هستین. خوش شدیم از معرفت با همچون شخصیت ها. سلامت باشید. خوش باشید. و خانواده سروری، کدام شما با مرحله نهایی بازی میکنین؟ من برای فراد جان میریم. فراد جان و خلیل جان، بفرمایید. تشویق کنین خلیل جان و کدامتان میخواهیم که برین یک جای بسیار آرام صدای ما را نشنوین؟ من جستم فراد جان میره. فراد جان شما میرین، صدای ما را نمیشنوین، چالاکی هم نکنین. فراد جان تشویق کنین و خلیل جان با ما هست. خلیل جان کرایه قیمت شده، تیلا قیمت شده، فکر میکنم که بخیر به زودترین فرصت آرزان شود. دیگه همی آرزوی ماست. حالا آرزوی هر افغان مامی است که در مثال امنیت در وطن ما باشه، ارزانی باشه و در این شرایط اگر بگویمت که واقعا موتروان دیگه پوره کردن میتانه گپ دروغ نیست. دیلا و سلامت باشین. ما میریم در یک تاکسی، شما میرین در یک وقفه. بازم خوش آمدین. ادامه رو در رو است. یک سلام خاص ویژه خدمت عزیزایی که تازه با ما پیوستن. و خلیل جان، ما شما 5 سوال میکنم، شما 5 پاسخ برای من ارائه بکنین در ظرف 20 ثانیه. در خدمت است. و اگر 200 امتیاز بخیر
هر دویتان پرا کرده تانستین 500 هزار افغانی را از برنامه امشب برنده میشه. توکل به خدا. آماده هستین بخیر؟ همکارای عزیز 20 ثانیه را به خلیل جان آماده بشت... آماده کنین و شما آماده باشین و همین لحظه دوستانم صدای ما را نمیشنوه و در یک جای محفوظ است. آماده هستین؟ معمولا مردم در رستوران ها کدام نوع غذا را بیشتر سفارش میدهند؟ قابلی. وسیله نقلیه را نام ببرید که مردم برای سفرهای ولایتی از آن استفاده میکنند. 303. از جای تشکیل دهنده یک کامپیوتر را نام ببرید. آرت. چیزی را نام ببرید که برای تشکیل یک دکان خیاطی نیاز است. ماشین خیاطی، چرخ. وسیله برقی را نام ببرید که اگر برق نامنظم باشد امکان خراب شدن دارد. یخچال. یخچال. تشکر کنم خلیل جان. خلیل جان خان در ظرف 20 ثانیه هم از شما 5 سوال پرسان کردم، نام خدا زودتر هم جواب دادین. سوال اول بود معمولا مردم در رستوران ها کدام نوع غذا را سفارش میدهن یا فرمایش میدهن؟ شما جواب دادین، شما گفتین قابلی. ببینیم که قابلی چند امتیاز داره. مثلا مزه خود امتیاز زیاد هم داره یعنی 24. سوال دوم از شما پرسان کردم وسیله نقلیه را نام ببرید که مردم برای سفرهای ولایتی از آن استفاده میکنند. 303. 303 ببینیم چقدر امتیاز داره. مثل خودش برای ما تو امتیازش که ما تو خودش دراز است. 404 میشه. مخ زیاد است یعنی. 25. خوب امتیاز داشت. خوب امتیاز داشت. سوال سه را شما پرسیدم اجزای تشکیل دهنده یک کامپیوتر را نام ببرید. شما پاسخ دادین. هارد دیسک. هارد دیسک چند امتیاز داره؟ 9. سوال چهارم از شما پرسان کردم چیزی را نام ببرید که برای تشکیل یک سالن خیاطی نیاز است. شما گفتین ماشین خیاطی. ببینیم چند امتیاز داره؟ 17. مجموع امتیاز شما 75 امتیاز. و سوال آخر از شما پرسان کردم وسیله برقی را نام ببرید که اگر برق نامنظم باشد امکان خراب شدن را دارد. شما جواب دادین یخچال. یخچال چند امتیاز داره؟ ده. و مجموع امتیاز شما 85 امتیاز. بازم خوب بازی کردین. زنده و سلامت باش خلیل جان و همکار خلیل جان را تشویق کنین. تشکر خلیل جان خان. چبرو بفرمایید خلیل جان را بریم. فراد جان را تشویق کنین. فراد جان خان کیف کردین؟ شکر. ما شما 5 سوال میپرسم، 5 پاسخ بدون تکرار برای من ارائه بکنید. درست. هر پاسخ شما که تکرار بود یک صدا رو میشنوین. درست است؟ آماده هستی؟ 25 ثانیه رو دوستا برای فراز جان آماده بسازین. معمولا مردم در رستوران ها کدام نوع غذاها را بیشتر سفارش میدهند؟ برگر. وسیله نقلیه را نام ببرید که مردم برای سفرهای ولایتی از آن استفاده میکنند. قطار. اجزای تشکیل دهنده یک کامپیوتر را نام ببر. مانیتور. چیزی را نام ببرید که برای تشکیل یک دکان خیاطی نیاز است. چرخ خیاطی. قیچی. وسیله برقی را نام ببرید که اگر برق نامنظم باشد امکان خراب شدنش. تلویزیون. تلویزیون. فراد جان تشویق کنیم. 25 ثانیه 5 سوال شما پرسیدم، شما 5 پاسخ بدون تکرار برای من ارائه کردین. و سوال اول بود که معمولا مردم در رستوران ها کدام نوع غذاها را بیشتر سفارش میدهند؟ شما جواب دادین. شما گفتین برگر. برگر ببینیم چقدر امتیاز داره. 12. بلندترینش قابلی بود. وسیله نقلیه را نام ببرید که مردم برای سفرهای ولایتی از آن استفاده میکنند. سوال دوم بود که شما پرسیدم و پاسخ دوم شما بود ریل یا قطار. ببینیم که چند امتیاز داره. 15. بلندترینش موتر بود. سوال سوم شما پرسیدم اجزای تشکیل دهنده یک کامپیوتر را نام ببرید. شما پاسخ دادین مانیتور یا اسکرین. ببینیم چقدر امتیاز داره. 22. بلندترینش سی پی یو بود. و سوال چهارم شما پرسیدم چیزی را نام ببرید که برای تشکیل یک سالن خیاطی یا یک دکان خیاطی نیاز است. شما جواب دادین قیچی. و ببینیم قیچی چقدر امتیاز داره یا بریده امتیاز داره. 11. بلندترینش تمام مکان یا موقعیت بود که بازاریابی بشه که مشتری زیاد پیدا کنه.
سوال پنجم شما پرسیدم وسیله برقی رو نام ببرید که اگر برق نامنظم باشد امکان خراب شدن را دارد. تلویزیون ببینیم چقدر امتیاز داره. 14 و بلندترین امتیاز گروه داشت 159 امتیاز. گروه معمولا زودتر میسوزه. حالا خو یا یک رقم دزگاه داره که خودت زود نمیسوزنی. بله. بازم تشکر که اشتراک کردی فراد جان. سلامت باشی. موفق باشی، خوب بازی کردی. شانسای خوب برات میخوایم. اگر کلام گفتنی نداشته باشی، اگر داری هم کمرا در اختیارت است. ما پیامم به جوانایی است که وطن اعلان نکنه. جای نری، وطن به شما نیاز داره. وطن اجور کنه. نیروی جوان است، این دولت براتون نیاز داره، ضرورت داره. دیگه خوش شدم که در برنامه تان آمدم. خوش شدم که شما را دیدم. زنده و سلامت باشی فراد جان، پیام دالی بود. تشویق کنیم فراد جان. تشکر از اینکه تشریف آوردی. موفق باشی. یک جان تشکر از خانواده سروری و یک جهان تشکر از شرکت هایی که ما را همیشه حمایت مالی میکنه. شرکت اکسپول انرژی درینک، شما میتونین اکسپول استفاده کنین و قوی ترین و مزادارترین طعم انرژی را از اکسپول و در اکسپول امتحان بکنین. و تشکری میکنم از شرکت تجارتی خالد لمر، شما میتونین که موبایل های پرایم با نازل ترین قیمت به دست بیارین. پرایم سازگار با اقتصاد شما و مدل های جدید هم با بازار عرضه کرده. و یک جهان تشکر از شما عزیزایی که تا این دم با ما بودین. اگر شما هم میخواین به استیج بزرگ رو در رو اشتراک کنین، با 4-5-6 تماس گرفته کلید 6 رو دور افشار بتین، نام خود و اعضای تیم تنوار بستر بکنین، بعدا هم کارهای ما بر شما تماس میگیره. یک جهان تشکر و سپاسگزار هستم از شما عزیزایی که در رو در رو امشب ما را دنبال کردین. این بود برنامه رو در رو امشب. تا شب دیگر، خدا نگهدار.